خیلی خوب بود. بابا ویدیوهاش چند دقیقه‌ایه؟ بابا مهدوی
ظرف میشوری چند تا معامله بزرگ انجام میدی. یعنی چی؟ چند تا این کمپانی رو از بیس میسازی. این کمپانی 100% میفروش. به گذشتت فکر میکنی. به اشتباه ازدواجت. چرا ازدواج کردم؟ الان مجرد بودم چه گواهی که نمیخوردم. ستونم بعد خود جواب خودتون میگید چه گواهی میخوردی. و دوباره میرسیم به خونه اول. دیگه حرفای زشت داری میزنی من ضبط میکنم. کجا؟ تو گوشتو. دمش گرم. $600. Oh my god. خوبه حسابشو نبستن. نه مستقیم به ستاد دیگه گفته باریش. آها. پسر خوبیه. روبی جماعت خیلی خوب آفرین. باریکلا. 600. و نوعی رو گوشی منه. باید. نه دی معمولا نداره هر سری عوض میکنه. تو خجسته 56 رو بکنم. هر سری عوض میکنه. من نمیدونم چطور مال تو یکی فقط ثابته. من خواستم. هم یه چیزی الان باید درست کنم پشمات بریزم. بردم در رسید در نزنه محکم و بچه بیدار میشه. بابا بیرا بیدار شه. من میدونم بابا.
حرف میزنم مردمی رو. بابا اومد بپر که در زد. بچه باش رو بود آدمی درزد. سالادای کاسه شدش. یعنی تمام فیلمی که من ضبط کردم پر فوشای توه. گفتم تو دخترمون قشنگه. گفتم بیا دخترها رو با هم آشنا کنیم. چی رو؟ گفتم باشی بذاره بعد رو زمین پاشم حالا. دخترمون رفتیم. دخترمون دیگه ماش بکشیم. اینجوری میکنه بید. خوشحال میشه باباش اومده ها، در چهرش میبینی. آره ولی خب دیگه خیلی ولی رو هم نمیده که یه وقت بگه چی به خودت فکر کردی، بگه چه گویی هستی. اینجوری میکنه. حالا که چی؟ اومدی خیلی شبام نمیاد. چه گلی به امروز پسرمون زدی اومدی. بگو اینا همین بیا بغل کن اینم. بیا وظیفته. بیا بغل کن. میخنده ماچ کن ببینم. آها حالا شو یه زخوش لوس میکنه وینگ میکنه. بذار نگات کنم ببینم. شاید بخشیدم اتالا. دیشب کجا بودی دی اومدی ها؟ من دختر رو چرا تنها گذاشتی با این خانوم؟ آقا الان رو گوشیت میتونی ببینی اینایی که ضبط کردیم چه شکلیه؟ نگاه کن ببین اصلا الان رکورد رو بعد بوده بالاتر بگیری اینجوری؟ آره اونجا که گرفتم نیست. چیز نایمه چی؟ قسمت بعدی اسکوید گیم؟ رزیدنت رو ببینیم راحت و فهم تره. با پیرمرده ایرانی چقدر انگلیسی حرف میزنن واقعا؟ میگه اگه وایف داشتی اینجا نردی.
چرا شده شبیه کوبیده؟ چی شبیه گوشت قیمه؟ اولا اندازه کله میزد. یه دیگه واسه خوش میشه. چی؟ اون فیلمه میپسندیش؟